سلام همه دوستان عزیزم. امیدوارم هر کجا که هستی خوب، خوش، سلامت و همیشه حال دلتون خوب باشه. عزیزای گلم، با یک ویدیوی پیاده روی جدید در خدمت هستیم. اومدیم بازار بزرگ تهران، همون بازار سنتی و سرپوشیده بزرگ که قطعا همتون این بازار رو میشناسید. اگه میبینید که این بازار خلوته، به خاطر اینه که ما این ویدیو رو آخر شب گرفتیم و همه دارن مغازه هاشون رو تعطیل میکنن و میرن به سمت خونه های خودشون. اگه موافق باشید بریم این ویدیو رو با هم ببینیم. عزیزای دلم، اگه از این سبک ویدیوهایی که براتون میذاریم تو کانالمون خوشتون میاد، ممنون میشیم که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید. با توجه به محدودیت‌ها و شرایطی که کشورمون داره، ویدیو گرفتن و فیلم برداری در محیطی که مردم در اون هستن واقعا سخت و ممنونیم که از کانالمون حمایت میکنید. خوشحال میشیم که نظرات خودتون رو در مورد این ویدیو برامون ارسال کنید. نظرات شما باعث میشه ما بتونیم ایرادات خودمون رو برطرف بکنیم و ویدیوهای زیباتر و جذابتری رو براتون تهیه کنیم. حالا بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم.
خیلی کن جناب باش من این سری اومدم ممنون. Ben sana gelmedim.